فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. الهی عظم البلا بر الخفا میخونی الهی بر الخفا چه خبر شده توی کوچه ها کشف الغطا چی میبینه چشمای من والقطع الرجا علی رو دارن میبرن والقطع الرجا علی رو دارن چی بگی؟